سلام رفقا، امیدوارم حالتون صد باشه. من پوریام و خوش اومدید به این ویدیو. بعد از ولتاژ و جریان نوبت میرسه به مقاومت الکتریکی. دیدیم که اگه اختلاف ولتاژ قرار بدیم دو سر المانی توش جریان الکتریکی داریم. اما این جریان الکتریکی تو مسیرش با یک مقاومتی مواجه میشه. برای مثال اگه اختلاف ولتاژ بذاریم دو سر یک هادی مسی تا الکترون‌ها شروع به حرکت کنن، می‌بینیم که الکترون‌ها موقع جابجایی بین اتم‌های مس یه مقاومتی احساس می‌کنن از سمت خود اتم مس و ما به این مقاومت میگیم مقاومت الکتریکی. اما مقدار مقاومت الکتریکی به 3 تا عامل بستگی داره. عامل اول مقاومت مخصوص خود اون جسمه، یعنی اینکه اون جسم از چه جنسیه. هرچی جسم رساناتر باشه مقاومت مخصوصش کمتره، یعنی جریان الکتریکی توش راحت‌تر عبور میکنه. درباره اجسام رسانه‌های قبلا یه ویدیو ساختم، میتونید برید اونم ببینید. عامل دوم طول اون جسمه. هرچی جریان الکتریکی مجبور باشه مسیر طولانی‌تری رو طی کنه، خب با اون مقاومت الکتریکی بیشتر روبرو میشه. و عامل سوم سطح مقطع اونه. یک راهروی رو فرض کنید با یک طول مشخصی و یه تعداد مشخصی آدم توی اون راهرو باشه. عرض اون راهرو اگه 10 متر باشه، ما بخوایم اون طول اون رو طی کنیم میتونیم خیلی سریع اون رو رد شیم، میتونیم بدویم. اما اگه همون تعداد آدم توی همون طول راهرو اما عرض 1 متری باشن، عبور از اون راهرو سخت میشه. همین هم درباره جریان الکتریکی هست. جریان الکتریکی راحت‌تر عبور میکنه از سطح مقطعی که بزرگتر باشه و جریان الکتریکی توی اون سیمی که سطح مقطع کوچکتری داشته باشه مقاومت بیشتری احساس میکنه. بعد از شناخت ولتاژ، جریان و مقاومت الکتریکی مهمه که ارتباط این ستا با هم دیگه بدونیم. نه تنها کلی از اینا توی محاسباتمون استفاده میکنیم، بلکه مهمه ارتباط این ستا با هم بدونیم تا درک بهتری داشته باشیم توی کارهای عملیمون. و فقط کافیه تعریفی از مقاومت الکتریکی رو تو ذهنمون داشته باشیم. مقاومت الکتریکی همیشه برابر با نسبت ولتاژ به جریان. فرقی نمیکنه توی چه المانی، توی چه مداری یا چه تیکه از مداری، چه قسمت از یک مدار مشخصی. همیشه مقاومت الکتریکی مقدارش برابر با ولتاژ تقسیم بر جریان. و از روی همین میتونیم مقدار ولتاژ جریان هم به دست بیاریم. یه جابجایی ضرب و تقسیم دیگه که جریان الکتریکی میشه ولتاژ تقسیم بر مقاومت و خود ولتاژ مساوی میشه با جریان ضرب در مقاومت ضرب در جریان، که نیاز نیست هیچ کدوم از اینا رو حفظ کنیم، فقط تعریف مقاومت تو ذهنمون باشه کافیه. حالا اینقدر تو محاسبات از اینا استفاده میکنیم که دیگه اینا ملکه ذهنمون میشن. برای مثال اگه یک المانی داشته باشیم که اختلاف ولتاژ 10 ولتی دو سرش گذاشتیم و دیدیم داره ازش جریان 2 آمپری عبور میکنه، یعنی مقاومت این المان برابر با 5 اوم. واحد مقاومت الکتریکی به افتخار اولین کسی که این رابطه رو پیشنهاد کرد اوم گذاشته شد. گیورگ سایمن اوم، که اوم این شکلی نشون میده. بعد از توضیحاتی که درباره مقاومت الکتریکی دادیم، لازمه که یه سری نکات هم درباره‌اش بدونیم. اما قبل از اینکه بریم سراغ این نکات، اگه ویدیو براتون مفید بوده ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. اما ما میتونیم مقاومت‌های الکتریکی رو به 2 دسته تقسیم کنیم: مقاومت‌های ثابت و مقاومت‌های متغیر. مقاومت‌های ثابت از روی اسمشون هم مشخصه، مقدار ثابتی دارن. ما کلی اونها رو توی بردهای الکترونیکی می‌بینیم که یه سری اعداد روشونه یا یه سری رنگ‌ها که از اونها میتونیم مقدارشون رو مشخص کنیم. برای مثال این مقاومت 100 اومی که با خطای 10% تولید شده، یعنی مقدارش ثابته و بین 90 تا 110 اومه. با استفاده از این جدول میتونیم مقدار اون اوم مقاومت‌ها رو در بیاریم و شرکت‌ها با 1% خطای این مقاومت‌ها رو تولید میکنن.
و دسته دوم مقاومت‌های متغیر. مقاومت‌هایی هستند که بسته به شرایط مختلفی مقدارشون تغییر میکنه. برای مثال پتانسیومترها که مقدارشون دستی قابل تغییره با یه پیچی که روشون وجود داره، ما میتونیم بسته به شرایطی که داریم ازش استفاده میکنیم مقاومتش رو کم و زیاد کنیم. و یا اینکه مقاومت‌هایی که تو شرایط مختلفی تغییر میکنن، مثل مقاومت‌های PTC و NTC که به دما حساسن. مقاومت‌های PTC هرچه دما بالاتر بره توشون مقدار مقاومتشون بیشتر میشه و مقاومت‌های NTC برعکس، هرچه مقدار دما کمتر بشه مقدار مقاومت هم بیشتر میشه. یعنی توی دمای بالاتر NTC ها جریان رو بهتر عبور میدن. مقاومت ها رو میشه با مشخصهای دیگه شون هم دسته‌بندی کرد، اما همشون یا از نوع ثابتن یا نوع متغیر که حساس به دما، نور یا فشار یا هر عامل دیگه هستن و مقدارشون تغییر میکنه. یکی از کاربردهای مقاومت الکتریکی لامپ‌های تنگستن قدیمی هستند که الان دیگه منسوخ شدن. تنگستن این قابلیت رو داره که با عبور جریان الکتریکی از اون دماش به خاطر مقاومتش بالا میره اما ذوب نمیشه، که به خاطر همین اون رو توی یک محفظه شیشه‌ای قرار میدادن و با گاز آرگان توی محفظه رو پر میکردن که بعد از عبور جریان الکتریکی و اون تولید گرما تولید نور هم انجام میشد و اون لامپ ها اون موقع استفاده میشد. اما مشکل اینجا بود که 10% از اون انرژی الکتریکی تبدیل به انرژی نورانی میشد و 90%ش تولید گرما بود که ما این رو نمیخواستیم و این یک نوع تلفات بود. تلفات چیزیه که ما به هیچ وجه دوست نداریم داشته باشیم. حتی توی انتقال انرژی الکتریکی هم نمیخوایم تلفات باشه. ما میخوایم 100% یک انرژی رو انتقال بدیم به سمت دیگه و اون سمت برای مثال تبدیلش کنیم به انرژی نورانی. اما به خاطر مقاومت الکتریکی که تو مسیر وجود داره، اون انرژی تبدیل به انرژی گرمایی میشه و این تلفات برای ما مطلوب نیست. ولی مطلوب ما اینه که اون مقاومت پایین باشه و هر جایی که خودمون نیاز داشتیم المان مقاومت قرار بدیم تا کنترل جریان و ولتاژ داشته باشیم. این بود از مقاومت الکتریکی. اگه هر سوالی، نظری یا پیشنهادی بود حتما توی کامنت ها بگید. همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. اگه ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم لایک کنید و کانال رو سابسکرایب داشته باشید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرسی که این ویدیو رو دیدید. توی ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا.